ولی پیغمبرمون میگه هر کسی که اگر سحر برای خاطر نداشتنی در خانه چیزی اگر بخیزه و میگه هم تا چهرش ترش کنه غمدار کچا بگیرد، او همچنان است که خداوند در بین مردم غیبت کرده است. هر کسی که میگه اگر پیغمبرمون یک آدم مالدار اگر به خاطر پولش اگر تعظیم کنه و دستاش پیشی بر کند، سه یک دینش عیبین میرود. این عالم برادرای عزیز وقتی این گپ از مردک پولدار کشنید گفت شرم میاد در یک خانه قرار دارم که صاحب این خانه ماندگی من اصلا حاجت طلب کنم. برادر عزیز سخن بینید، من در مسجدم، این خانه خدا های، من در خانه خدا ماندگی اصلا نیاز طلب کنم.